بریم یه دیفرنسیال جمع کنیم، روش‌های تنظیم کردن و چطوری تنظیم کنیم. نکات هرچی که قبلا نگفتم و بگم. خیلی سریع و سرعتی میخوام ویدیو رو جمع کنم، خیلی طولانی نشه. خب پنیون قبلا هم بارها گفتیم که هر جا بربرینگای کله قندی بود احتیاج به تنظیم داره. ما اینو بردیم زیر پرس، بوش داره بین بربرنگا، گذاشتیم زیر پرس به چرخه، لغ نباشه، اوکیه، تنظیمه و تراشکارا این کارو براتون میکنن. حالا من نلبکی رو میذارم، موره رو صفر میکنم، کاس نمدم جا میزنم یه دفعه. حالا میتونیم بدون کاس نمدم جا بزنیم ببینیم روونه یا نه، ولی خب من چون زیر پرس تستش کردم دیگه کارش نداریم. مورد بعدی این خلاصی دند دشلیاست که ببینین هر کدوم حداقل 800 و خلاصی داره. اگه خلاصی نداشت معمولا نو میبندی، البته کیفیت جنس اومده پایین، الان جنس های متفرقه نو همه چی رو نو میکنیم بازم قفله. با ورداشتن پشت هوزنگ داخل یا این واشرا پشت دنده یا پشت این دربی که پشت دنده ها میخوره میشه خلاصی داد بهش. باید روون باشه، نباید گیری داشته باشه تا نسوزه. میدونی که اینا نمیچرخه به طور معمول وقتی سر پیچ ها اینا، این اختلاف دور چرخ ها رو جبران میکنه. به خاطر همین با واشر و بوش دنده ها، حتی این دنده ها بوش هم نداره، فقط پشتشون واشر داره، چون دائم در حال گردش نیستن، فقط اختلاف چرخ ها رو جبران میکنه. کمک حتی باید کمتر هم به چرخه، چون فقط اختلاف دیفرنسیال ها رو جبران میکنه. کرامویل رو گرم میکنم روی این حوزه میزنم. خیلی از حوزنگا از این وسط پیچ میشه به هم دیگه، ولی این یکی همینطور که میبینیم با میل بسته میشه، میلا جا میره. خیلی از همین وسط چاک داره، پیچ بسته میشه و چیز میشه. حالا کرامویل که میخوام جا بزنم روی این لبه که اینجا میبینین گرمش میکنم، یه مقدار حرارت میدم، 100 درجه میاریم، دماشو راحت میاد بالا و بسته میشه. اینم از اینم پیچای کرامویل که باید ببندیم، گرمش کنم جا بزنم. بین پوسته کرامویل پنیون ممکنه واشر بندی داشته باشه، واشر گیری کرده باشن. معمولا توی کارخونه حالا واشر پوسته مشکل تراشکاری داشته باشه، کسری داشته باشه، این کارو میکنن به خاطر اینه که پنیون چقدر نزدیک باشه به کرامویل عمقش رو اندازه گیری میکنن. 99% مواقع لازم نیست این واشری که اینجا هست، واشری که این لبه هست لازم نیست دستکاری بشه. چاکی روستا خوبی؟ بد نیستن. چرا دروغ؟ چرا ریا؟ خوبم نیستم خوبم که اونجوری بگی خوبی نه.
های کپه ها رو سفت نمی کنم تا مهره ها و کنس روون باشه، راحت بستش اذیت نکنه. هیچ تأثیری توی تنظیم نداره تقریبا. شاید در حد 2/100 بعداً اختلاف داشته باشه سفت کردن پیچ و باز بودنش. این مهرها 2 تا چیز رو تنظیم میکنن. یکی بروبرینگ‌های کله قندی که خلاصی اونو تنظیم میکنن، یکی هم فاصله کرامویل پنیون از هم دیگه. من اول بروبرینگ‌ها رو تنظیم میکنم، منتها جوری تنظیم میکنم که کرامویل 1-2 میلیم ورتر باشه. سلامت باشی جونم. سلامت باشی. تنظیم دیک صفحه. جان؟ تنظیم دیک صفحه. تنظیم دیک صفحه چی عزیزم؟ بنز. کامیون. بنز من ندارم. بنز علی آقا نیومده. میاد علی آقا؟ علی آقا نمیدونه، باید بهش زنگ بزنی. یه زنگ بزنی شب داره. شماره‌شون رو زنگ بزنی. مهرها رو با همین پیشگوشتی صفر کردم. بروبرینگ‌ها دیگه تنظیمه به همین راحتیه، ولی اختلاف فاصله دندان زیاد. الان فاصله‌شو میخوام کم کنم. از این سمت مهره رو هی شل میکنم یه دور، این طرفو سفت. دوستان ویدیو وسط کار قطع شد، من
این قسمت جابجا کردن دنده رو متاسفانه نتونستم ببینید، یعنی تاثیر، ولی همونطور که دیدیم بربرینگا رو تنظیم کردم. بعد یک دور هر بار این مهره رو باز کردم، مهره مخالفه، و از این ور هل دادم، دنده رفت نزدیک هم شد به اون خلاصی که حالا من 15 صدم میخواستم خلاصی بدم رسید. میتونین دنده رو بچسبونین و بعد فاصله بدین که خب این من همینجوری چیز میکنم، تنظیم میکنم. روش های مثل ساعت گذاشتن و رنگ و کاغذ و اینا رو قبلا یه ویدیو کامل گرفتم که همون کارا رو میکردم، دیگه تکرار نکنم، اون ویدیو رو ببینین. ببخشید دیگه ویدیو قطع شد، من اون کار عجیب غریبی هم نکردم، کلا 30 ثانیه من هی این مهره این ورو یه رزوه دو رزوه باز کردم، این ورو بستم، این رفته نزدیک شده دیگه تمومه. همون با پیشکشتی هم بربرینگا رو تنظیم کردم، یعنی اینا رو آچار ننداختم خیلی سفت کنم یا سفت کنم شل کنم، همین چیزی که دیدین. همه اینا رو من میگم که متوجه بشین، کار زیاد پیچیده ای نیست دیفرنسیال و سخت نگیرین و ازش نترسین. یه ساعت هم گذاشتم دیگه برای خالی نبودن عریضه تا ویدیوشو بگیرم. این من فکر میکردم 15 صدمه ولی تقریبا 17-18 صدمه، بازم خودش 2-3 صدم خطا دیگه قبول کنید از دوستا. این پیچا رو که صفر کنم این میاد سر 15 صدم و همون اندازه که من میخواستم میشه. همین ساعت واقعیت نمیذارم خیلی وقتا، حالا چون ویدیو قطع شد برای تنظیمش گفتم حالا آخر ویدیو یه ساعت هم بذارم براتون ویدیو بگیرم. واقعا حساسیت خیلی کمی لازمه. مثلا بهتون میگم که هرچی وقتی دیفرنسیال هرچی کوچیک‌تر باشه حساسیتش بیشتره. اگه چرخ‌ها قدرتی باشه به اصطلاح و چرخ دنده داشته باشه چرخ‌های دیفرنسیالا، یعنی پولس تخت نباشه، حساسیت باز کمتری داره. پولس تخت باشه یه ذره حساسیت بیشتری لازمه. ولی من این خلاصی رو الان اگه 50 صدم بگیرم، 1 میلم بگیرم صدا نمیده، مگه بربرینگا رو یه دور دو دور مهره رو باز کنم خیلی لغ بشه تا بازی کنه صدا بده. هر چیز ضریب دنده کرومویل پنیون به 1 نزدیک باشه بازم حساسیت کمتره برای تنظیم کردن. دوربین داغ شده بود دوستان، قطع کرده بود تصویر و دیگه همینه، عوارض این که همه کارا رو خودت میکنی، دوربین و صدا و همه چی در کنارش کارم بکنی دیگه واقعا بعضی وقتا یکیش از دست میره. من کلی ویدیو اینجوری دارم که نصف کار مونده و من نذاشتم. اینم حالا دوباره باز کردیم که این چون این پیش داره باید پوسته رو هم سبکتر، همین که پیچا رو از داخل ببندیم دیگه، تنظیمش به هم نمیخوره. ما دیگه قفلش کردیم و تمومه و مثل همیشه دوستان موفق باشین.